بزرگترین کابوس شما به عنوان پدر و مادر چیه؟ از دست دادن پول، بیماری؟ کابوس واقعی اینجاست، اینکه فرزندمون، همون فرزند دوست داشتنیمون، در اولین دوراهی سخت زندگی اصولش رو بفروشه. اینکه برای همرنگ شدن با جماعتی یا جلب توجه چند تا آدم توخالی تن به هر کاری بده، یا اینکه در مواجهه با اولین شکست روحی مثل یه شیشه نازک خرد بشه و دیگه هرگز نتونه بلند شه. امروز نمیخوام کسی رو نصیحت کنم، بلکه امروز میخوام فرمول طلایی ساختن سپر نامرئی رو بهتون یاد بدم. فرمولی که با داشتن اون فرزندتون نه تنها در برابر فشارهای این جامعه کمر خم نمیکنه، بلکه خودش تبدیل به یک کوه میشه. فرمول سگانه ایستادگی، حیا، عزت. اما صبر کنید. قبل از اینکه بریم سراغ این فرمول باید یک دروغ بزرگ رو بررسی کنیم. این روزا هر کتاب و پادکستی رو باز کنی یه اصطلاح تکراری توش وجود داره: عزت نفس. همه میگن به فرزندت بگو تو فوق‌العاده‌ای، تو بی‌نظیری، تو مرکز جهانی. اما چرا خروجی خیلی از این تربیت‌ها جوانای زودرنج، شکننده و بی‌مسئولیت شده که با کوچکترین انتقادی افسرده میشن و با اولین سختی جا میزنن؟ چون یه تیکه از پازل گم شده. روانشناسی مدرن تازه داره به سمتی میره که قرنها پیش پایه‌گذارش قرآن بوده: پیوند کرامت با حیا. قرآن در آیه 70 از سوره اسراء میفرماید: ولقد کرمنا بنی آدم، ما به انسانها کرامت دادیم. این یعنی ارزش ذاتی. اما این ارزش چطور حفظ میشه؟ با یه نیروی محرکه به نام حیا. حیا در روانشناسی تربیتی اصیل یعنی چی؟ یعنی نصب دوربین مداربسته در ذهن فرزند. یعنی یاد بگیره حتی وقتی کسی نمیبینه به خاطر ارزشی که برای خودش قائله تن به هر کاری نده و البته باور داشته باشه که خدا میبینه. حیا یعنی خودکنترلی اخلاقی، یعنی فرزند شما دیگه به پلیس بیرونی نیازمند نیست. بیایید این تئوری ها رو رها کنیم. بریم سراغ سخت ترین آزمون استرس تاریخ. بریم سراغ مدرسه‌ای که معلمش امام حسین علیه السلام بود. ظهر عاشورا، اوج فشار، تشنگی، گرسنگی و تهدید مرگ. دشمن با تمام ابزارش میخواد شخصیت و عزت این خانواده رو بشکنه. توی این اتمسفر جهنمی یه نوجوان 13 ساله هست، حضرت قاسم. عموش درگیر و دار بحث از شهادت ازش میپرسه نظرت درباره مرگ چیه؟ یه نوجوان معمولی تو این سن، تو این فشار، یا گریه میکنه یا حد اکثر سکوت میکنه یا ابراز ضعف میکنه. اما جواب قاسم چی بود؟ گفت احلى من العسل، شیرین تر از عسل. این جمله یک نوجوان معمولی نیست. این یعنی درون خیمه مرگ با عزت 1000 بار زیباتر از زندگی ذلیلانه ترسیم شده. فرزند در این مکتب یاد گرفته که ارزش جونش از ارزش عقیدش بالاتر نیست. همینطور میتونیم به ساعات بعد روز عاشورا نگاه کنیم. خیمه های سوخته، اسارت. ولی در همین حال بزرگترین دغدغه دختران این خیمه ها چی بود؟ حفظ پوشش و حیاشون. حضرت زینب سلام الله علیها در مجلس یزید در حالی که اسیر جنگیه مثل یک حاکم مقتدر فریاد میزنه یبنت طلقا، ای پسر آزاد شدگان. این همون ایستادگی برآمده از حیاست. زینب قربانی مظلوم ماجرا نیست، اون فاتح اخلاقی این جنگه. اینجا میخوام یک گره ذهنی خیلی مهم رو باز کنم. خیلی ها امروز فکر میکنن حیا یعنی خجالتی بودن، سر به زیر بودن،
منفعل بودن و اینکه راه و روش گرفتن حقت رو ندونی. اما در سیره حسینی دقیقاً برعکسه. وقتی شما در خانه به فرزندتون احترام میذارید، اون صاحب سپر دفاعی به نام عزت میشه. روانشناس معروف ناتانیل براندن میگه فرزندی که عزت نفس واقعی داره هرگز به دنبال همنوایی کورکورانه با جمع نمیره. یعنی وقتی تمام همسن و سالاش دارن راه غلطی رو میرن، چون درون خودش احساس بزرگی میکنه، خیلی راحت میگه نه این در شأن من نیست. حیا یعنی همین. حیا یعنی فرزند شما خودش رو بزرگتر از اون بدونه که با کارهای پست خودش رو حراج کنه. حیا زندان اون نیست، سپر آزادی اونه. حیا رو با ترس نسازید. نگید اگر این کار رو بکنی آبروت میره. این یعنی نابودی عزت نفس. به جاش کرامتش رو یادآوری کنید. من تو رو لایق رفتاری بهتر از این میدونم. این یعنی نصب ناظر درونی. گام سوم، آینه تمام قد باشید. فرزندان ما به حرفهای ما نگاه نمی کنن، به پاهای ما نگاه می کنن. شما جلوی چشم بچه هاتون برای منافع مادی دروغ میگید، تو بحرانها ناله و زاری می کنید. الگوی زنده ایستادگی و وقار شما بلندترین کلاس درسی که فرزندتون میبینه. یادمون باشه تربیت حسینی تربیت یک نسل منفعل و ترسو نیست. تربیت نسلی سرشار از عاطفه اما سرسخت در اصول، بسیار با حیا اما شجاع در بیان حقیقته. حالا نوبت شماست. میخوام تو کامنت ها برام بنویسید به نظر شما تو جامعه امروز بزرگترین عاملی که حیا و عزت نفس نوجوانهای ما رو تهدید میکنه چیه؟ و ما چطور میتونیم تو خانواده جلوی اون بایستیم؟ بی‌صبرانه منتظر خوندن نظرات شما هستم. اگر فکر میکنید این مباحث میتونه چراغ راه خانواده ها باشه، حتما این ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. اما یه خبر مهم، تو ویدیو بعدی سراغ یکی از حساس ترین و مغفول مونده ترین موضوعات میریم: پاسداشت حرمت زنان و صیانت از حریم خانواده در مکتب حسینی. حتما زنگوله رو بزنید که این قسمت رو از دست ندید. تا ویدیو بعدی در پناه خدا، سرشار از عزت و پایداری باشید.